am و is و are، am یا is یا are به علاوه main verb به علاوه ing مساویس something cheesy is has happening در حال وقوع یا اتفاق now، الان در حال وقوعه. I am working مثل من دارم کار میکنم. She's wearing a hat، اون یک کلاه پوشیده. They are playing football، اونا دارن فوتبال بازی میکنن. I'm not watching television، من تلویزیون نگاه نمی کنم. این همه این 4 تا جمله توی باکسیه که یک فلش داره. نوک فلش روی کلمه now هست. این یک خط زمانه، از past به now، از now به future. past یعنی گذشته، now یعنی همین الان و future یعنی آینده. این خط زمان زندگی ماست. وقتی ما از ing استفاده میکنیم بعد از main verb و قبلش هم یک verb be مناسب استفاده کردیم، یعنی داریم در همین الانی که دارم باتون حرف میزنم این کار اتفاق میفته به صورت موقت. Please be quiet, I'm working. مثال پایین رو ببینید، میگه ساکت باشید، من دارم کار میکنم. یا میتونید بگید I'm working now، الان دارم کار میکنم. Look, there is Sarah. نگاه کنید، اینجا ساراست. She's wearing a brown coat. اون یک کت قهوه‌ای پوشیده، تنشه، بر تن داره. She's wearing it now. الان بر تن داره. Wearing با پوشیدن یعنی بر تن کردن لباس دستاتون تو آستین میکنیم فرق داره. اون میشه put on. اما wearing یعنی کسی لباس رو تنش کرده همینجور داره تو تنشه دیگه، بر تن داره، پوشیده است. The weather is nice. هوا عالیه، زیباست، خوبه. It's not raining. بارون نمیباره. در انگلیس چون خیلی بارون میباره، روزی که بارون نباره رو میگن it's nice. Where are the children? بچه ها کجان؟ They are playing in the park. اونا دارن تو پارک بازی میکنن. On the phone. برای دستگاه‌های الکترونیک حتما از on استفاده کنید. On the phone یعنی روی خط تلفن، روی تلفن موقعی که مکالمه میکنید. We are having dinner now. ما الان داریم شام میخوریم. Can I phone you later? میتونم بعداً زنگ بزنم. You can turn off the television. میتونی تلویزیون رو خاموش کنی. I'm not watching it. من اونو الان در حال حاضر نگاه نمی کنم. میتونی تلویزیون رو خاموش کنی. نکته اصلی و مهمش در این باکس پایینه. حرف ای در انتهای کلمات برای آینجی گرفتن حذف میشه. کام میشه coming. میبینید اینجا write writing، dance dancing که تمام اینها رو در ویدیو خاصی که مربوط به اضافه کردن ing به کلمات بود براتون توضیح دادم. run running، sit sitting، swim swimming. در توضیح اینکه چرا run running شده فقط میتونم عرض کنم الان خدمتتون که run از 3 حرف درست شده. حرف اول یک کانسوننت یا یک بی صداست، حرف دوم واول یا با صدا و حرف سوم کانسوننت دوباره یا یک بی صداست. پس شد کانسوننت واول کانسوننت. اگر بخواد یک همچین کلمه ing بگیره، کانسوننت یا حرف بی صدای آخری باید دوبله بشه. run با دبل n نوشته میشه، sit با دبل t و swim هم با دبل m. برای توضیحات بیشتر به ویدیوی مخصوص هم اضافه کردن ing مراجعه کنید. لای هم که همینطور که میبینید آی و ایش برداشته میشه و به جاش یک وای گذاشته میشه. از اینکه تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید از شما سپاسگزارم. اگر از اون خوشتون اومده لطفاً اون رو لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید آن رو سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید.
منتظر کامنت های شما هستم.